روز خوش دوستان عزیز، خوش اومدید به کانال من مریدات انبافتنی. امروز قراره با هم آموزش بافت این پترن بسیار زیبا رو داشته باشیم که این مدل از 30 رج تشکیل میشه و هر 30 رج مدل ما از ابتدا دوباره تکرار میشه. این قسمت روی کار هست، ببینید انعطاف داره، به این شکل جمع نشده کار ما و این قسمت هم پشت کارمون هستش به این تمیزی و زیبایی. به همراه نقشه خوانی ما این بافت رو انجام میدیم. نقشش رو تو قسمت بالا میذارم، توضیحات هم که دارم میدم همراه با نقشه کامل یاد میگیرید. تعداد دونه‌ای هم که باید براش سر بندازیم که باز من مجدد گفتم این تعداد دونه باید مضربی از 16 باشه، یعنی 16 تا 16 تا. 2 تا دونه برای ابتدای کار که مارکر گذاشتم، 1 دونه برای انتهای کار که باز این قسمت مارکر گذاشتم و 2 تا دونه هم که برای ابتدا و انتهای کارمون هستش. من روی نقشه فقط قسمت جلوی کار، یعنی رجهای فرد رو من نقشش رو میذارم، رجهای زوج رو توضیح میدم. چون نقشش یه مقدار گیج کننده است، من ترجیح دادم توی قسمت های زوج من نقشه رو نذارم. بریم با همین آموزش رو ببینیم. برای بافت این پترن حتما شما سعی کنید از 2 تا میلتون استفاده بکنید برای سر انداختن. من در ابتدای کار 1 گره میزنم، از 2 تا میلم استفاده میکنم، چون از ابتدا ما میخوایم پترن رو اجرا بکنیم و اینکه باید پیچ بدیم به دونمون، پس به این شکل عمل میکنیم. میام شروع میکنم به دونه سر انداختن به این حالت. 2 تا 16 تا که یعنی باید دونه هامون مضربی از 16 باشه، به اضافه 2 تا دونه برای ابتدای کار، 1 دونه در انتهای کار و 2 تا دونه هم برای ابتدا و انتهای کار. پس من سر میندازم، بعد از سر انداختن برمیگردم. خب من دونه هام رو سر انداختم، 2 تا 16 تا، 2 تا دونه برای ابتدا، 1 دونه برای انتها و 2 تا دونه هم برای ابتدا و انتهای کارم. در واقع مدل من 16 تا 16 تاست. این کار باید انجام بشه. و در نقشه دایره‌ای که میبینید پیچ داره، یعنی که دونمون رو باید پیچ بدیم. به خاطر همین گفتم، چون از رج اول ما پیچ داریم، برای همین گفتم که یه مقدار دونه ها آزادتر باشه که با 2 تا میل سر بندازید. و خطوط عمودی یعنی به زیر، خطوط افقی یعنی به رو، و باز در حین بافت بهتون نقشه رو توضیح میدم. پس درجه اول دونه حاشیه باید بافته بشه. حالا ببینید گفته دونه دایره، پس دونه باید پیچ داده بشه و به زیر بافته بشه. 1 دونه به رو. بعد از بافته این قسمت من میام 1 مارکر میذارم که از مدل من کار جدا بشه. حالا ببینید الان خطوط قرمز رو ببینید، یعنی این دونه باید جلو قرار بگیره و این دونه باید از پشت جابجا بشه. پس من میام از پشت دونه رو میگیرم، به این شکل با دونه زیر به این حالت جابجا میکنم. حالا جفت دونه ها باید پیچ داده بشه و به زیر بافته بشه. این دونه رو هم باید برعکسش بکنم و به زیر ببافم. حالا 4 تا دونه به رو، 1 2 3 و 4. حالا باید گلم رو تشکیل بدم. میام این 3 تا دونه اول نبافته، میام 2 تا دونه بعد رو به صورت ساده میبافم. حالا دونه اول رو از روی 2 تا دونه ردش میکنم. دوباره 1 2 3 4 تا دونه به رو. دوباره 2 تا دونه خط قرمز دارم، یعنی جابجایی دونه. این بار این دونه اول باید پشت باشه، دونه دوم باید از جلو گرفته بشه. پس به این شکل جابجاش میکنم. دوباره 1 پیچ بهش میدم، باید
دونه هام پیچ بخوره طبق نقشه و به این شکل این دونه به زیر بافته میشه. حالا این یکی دونه هم باید پیچ داده بشه. پس دونه رو پیچش میدم و به زیر میبافم. حالا 1 2 یه دونه به رو. الان میشماریم 2 4 6 8 10 12 14 15. خب چرا 15 تا؟ برای اینکه یه دونه از اینجا کم شد. یعنی ما یه دونه اینجا برای گلمون یک دونه کم کردیم که در رج بعد درست میشه. دوباره باید برم روی 16 تای بعدی. پس یه مارکر دیگه میذارم. هر 16 تایی که میخواستید تشکیل بدید اگر مارکر بذارید هیچ وقت بافتتون رو گم نمی کنید. دوباره من باید جابجایی یه دونه داشته باشم. دونه دوم رو به این شکل میگیرم، بهش یه پیچ میدم و حالا پیچ رو میبافم. این رو هم باز به همین شکل میام دونه رو یه پیچ بهش میدم و به زیر میبافم. حالا میام 4 تا دونه به رو، 1 2 3 4. دوباره میام اینجا دونه اول نبافته، 2 تا دونه بعد میخوام گلم رو تشکیل بدم و بعد این دونه رو به این شکل از روش رد میکنم. دوباره 1 2 3 و 4. میرسم به این 2 تا دونه از پشت دیگه نمیگیرم، میام از جلو. این دونه رو به این شکل از جلو باید بگیرم. میام بهش یه پیچ میدم و دونه رو به زیر میبافم. این دونه رو باید یه پیچ بهش بدم و این دونه به زیر بافته میشه. حالا یه دونه به رو، این تک دونه آخرم هست. پس ما اگر 16 تای دیگه داشتیم باز به همین شکل مارکر رو میذارم که این دونه آخر رو گم نکنم. دوباره بهش میام یه پیچ میدم و دونه رو به زیر میبافم و این دونه حاشیه هم هستش. در رج 2 رج‌های زوج رو من نقشش رو نمیذارم چون یه مقدار گیج کننده بود. پس من فقط رج‌های روی کار رو قرار میدم. ببینید دونه حاشیه رو بر میدارم. این دونه تو رج قبل به زیر بود و پیچ داده شده بود. پس باید به شکل رو هم ما در رج 2 پیچ بدیم و بعد ببافیمش. مارکر رو بر میدارم، یک دونه به زیر میبافم. دوباره میام به 2 تا دونه روم میرسم، به این شکل جابجاش میکنم دونه روم رو و میبافم. دوباره دونه رو جابجاش میکنم و به رو میبافم. 1 2 3 و 4. این دونه ای هستش که ما از جلو اومدیم دونه 1 رو از روی 2 تا دونه ردش کردیم. پس میام به صورت ساده دونه رو میبافم، یک ژوته میندازم که جبران بشه و دونه رو بافته میشه. دوباره 1 2 3 4 تا به زیر میبافم و این دونه های رو جابجا میکنم و به رو میبافم، پیچ بهش میدم. دوباره 16 تای بعد این دونه به زیر بافته میشه. دونه رو به این شکل میگیرم، به این حالت بهش پیچ میدم. دوباره دونه رو پیچ داده میشه، میبافم. حالا 1 2 3 4. این دونه رو به صورت ساده یک ژوته و دوباره دونه به رو. 1 2 3 4. دوباره دونه به رو به این شکل پیچ میدم، میبافم. دوباره دونه به رو پیچ میدم، میبافم. مارکر رو بر میدارم، دونه به زیر. دوباره این دونه به رو پیچ میدم، میبافم. به این شکل رج 2 هم بافته میشه. در رج 3 دونه حاشیه رو بر میدارم، دونه به زیر رو بهش یک پیچ میدم
و به زیر میبافم. این هم که دونه روم، این دوتا. حالا مارکر رو بر میدارم، میام به این شکل یک دونه به زیر میبافم. حالا میرسم به این دوتا، میام این دوتا رو جابجا میکنم. از پشت دونه رو میگیرم، این هم دونه زیر، دونه رو ساده میبافم به رو، دونه زیر رو بهش پیچ میدم و میبافم. 1 2 3. این بار 3 تا به رو، 3 تا گل. ببینید جوتم باز به این شکل. دوباره میام 3 تا به رو، 2 و 3. میام این دوتا رو جابجا میکنم، دونه زیر میاد جلو، یه پیچ بهش میدم و دونه به زیر رو میبافم. این هم که دونه به رو. حالا به این شکل میام این دونه رو میگیرم به صورت پیچ و دونه به رو. میام 16 تای بعد، 16 تای بعد رو دونه اول رو پیچ میدم به زیر میبافم. میرسم به این دوتا دونه، از پشت دونه رو میگیرم، این دونه به زیر، رو ساده میبافم، به زیر رو یه پیچ میدم و میبافم. 1 2 3. 3 تا دونه به رو، 3 تا دونه به زیر، جوتم، دوباره 3 تا دونه به رو. حالا این دوتا دونه زیر رو از جلو دونه دوم رو میگیرم، این هم دونه روم، دونه زیر رو یه پیچ بهش میدم و به زیر میبافم. این هم دونه روم، دونه به زیر رو میام یه پیچ بهش میدم، به زیر میبافم، دونه به رو، مارکر، دوباره دونه به زیر رو به این شکل و دونه به رو. رج 4 که دونه به زیره، دونه به رو دوباره یه پیچ بهش میدم، میبافم، دونه به زیر، دوباره دونه به رو، دوباره دونه به زیر، پیچ میدم، دونه به رو، 1 2 3 تا دونه رو به زیر. حالا 3 تا دونه به رو ساده، 3 تا دونه به زیر، دوباره دونه رو یه پیچ میدم، میبافم، دونه به زیر، دوباره دونه رو یه پیچ بهش میدم و میبافم. دوباره 16 تای دیگه هم به همین شکل. این قسمت هم دوباره رو پیچ داده میشه. پس به همین ترتیب که اینجا رو بافتیم، این قسمت رو هم میبافیم. در رج 5 دونه حاشیه رو بر میدارم، به دونه زیر به این شکل پیچ میدم، دونه به رو میبافم. حالا دوباره دونه به زیر رو پیچ میدم، دونه به رو. حالا این دوتا جا به جا میشه، دوباره از پشت میگیرم، اما جفت دونه ها رو باید به زیر ببافم. پس به رو یه پیچ میدم، به زیر میبافم، دونه زیر رو هم پیچ میدم و به زیر میبافم. دوتا دونه به رو. حالا این قسمت دونه اول، دوتا دونه بعد بافته میشه و به این شکل یکی میکنم. حالا 1 2 از این دوتا دونه زیر رو از جلو میگیرم، پیچ بهش میدم، به این حالت. این دونه رو هم به زیر پیچ میدم و میبافم، دونه به رو، دوباره دونه به زیر به همین شکل پیچ و دونه به رو. دوباره میرسم به این 16 تای بعدی. میام دونه به زیر، دونه به رو، میام بین این دوتا از پشت دونه رو میگیرم، دونه زیر، یه پیچ به دونه رو میدم، به زیر میبافم، این قسمت رو هم به زیر میبافم. دوباره دوتا دونه به رو، دونه اول نبافته، دوتا دونه به زیر، دونه زیر رو به این شکل میکشم روی دوتا دونه.
دوباره 2 تا دونه به رو. از بین این 2 تا دونه دوم رو از جلو میگیرم و دونه رو رو از پشت. دوباره به این شکل پیچ میدم، دونه به زیر، دوباره دونه به رو یه پیچ میدم، دونه به زیر، دونه به رو، دوباره دونه به زیر، دونه به رو و این هم که دونه به زیر و دونه حاشیه. رج 6 دوباره دونه حاشیه رو بر میدارم، دونه رو باز باید بهش پیچ بدم. پس به این شکل پیچ میدم و میبافم به رو. مارکر رو بر میدارم، دونه به زیر، دوباره دونه به رو به این شکل، دوباره دونه به زیر، دونه به رو به این شکل پیچ میدم، دوباره دونه به رو پیچ میدم، 2 تا دونه به زیر. حالا میرسم به این 2 تا دونه ای که گلمون هست. پس دونه رو ساده، یک ژوته و دونه رو ساده. دوباره 2 تا دونه به زیر، دوباره دونه رو پیچ داده میشه و بافته میشه، دوباره دونه رو پیچ داده میشه و بافته میشه، دونه به زیر، دوباره دونه رو به همین شکل. باز 16 تای بعد و دوباره این 2 تای آخر باز به همین ترتیب ادامه پیدا میکنم. در رج 7 دونه حاشیه رو بر میدارم، دونه به زیر رو به این شکل میگیرم و میبافم، این هم دونه به رو، مارکر رو بر میدارم، دونه به زیر به این شکل، دونه به رو، دوباره دونه به زیر پیچ. حالا میرسم به این 2 تا دونه رو رو از پشت میگیرم به این شکل، دونه رو ساده میبافم، حالا دونه زیر رو به این شکل بافت رو انجام میدم، یه دونه به رو میبافم و دوباره به این حالت 3 تا دونه رو گلم رو دوباره میام یه دونه به رو میبافم، میرسم به این 2 تا، میام از جلو دونه رو میگیرم به این شکل، یه پیچ بهش میدم و دونه به زیر، حالا این دونه به رو، دوباره دونه به زیر پیچ داده میشه، دونه به رو، دونه به زیر و دونه به رو و کار به این شکل میشه. دوباره دونه به زیر، دونه به رو، دونه به زیر، زیرا پیچ داده میشه، میرسم به این قسمت، جابجایی دارم، دونه رو به هم حالتی که میبینم، دونه زیر پیچ داده میشه و میبافم، یه دونه به رو، حالا 1 2 3 تا دونه به رو، حالا این 2 تا رو باید جابجا کنم، دونه زیر به این شکل قرار میگیره، دونه رو ساده، دوباره دونه به زیر، دونه به رو، دونه به زیر، دونه به رو، مارکر، دونه به زیر و این هم دونه به رو و کار به این شکل میشه. رج پشت کار دونه اول رو بر میدارم، دونه به رو پیچ داده میشه، مارکر رو بر میدارم، دونه به زیر، دوباره به این شکل پیچ میدم، دونه به رو، دونه به زیر، دوباره پیچ، دونه به رو، دونه به زیر، دوباره پیچ، دونه به رو. 16 تای اول رو که انجام بدم دیگه بقیهش مشخصه. این 3 تا دونه به رو به صورت ساده است. دوباره دونه به زیر، دونه به رو، دونه به زیر،
دونه به رو، پیچ میخوره همش، دونه به زیر. فقط این ستای گلم هست که این قسمت ساده بافته میشه. بقیه روها باید پیچ داده بشه. دوباره اینجوری میبافم، برمیگردم. درجه 9 دوباره دونه حاشیه رو برمیدارم، دونه به زیر پیچ داده میشه و به زیر بافته میشه. این دونه به رو، مارکر رو برمیدارم، دوباره دونه به زیر، دونه به رو، زیرها پیچ داده میشه، به زیر، به رو. الان ببینید میخوام برسم به این، پس این دوتا رو میام رو از پشت میگیرم، دونه دوم رو، و این رو از جلو یه پیچ میدم و به زیر میبافم. این رو هم دوباره یه پیچ میدم و به زیر میبافم. دوباره میرسم به این قسمت، 1 2 میام به این شکل، از روش رد میکنم. الان میرسم به این دوتا، دونه رو به زیر از اینجا میگیرم، از جلو دومی رو، دونه اول رو از پشت، دوباره یه پیچ میدم، دونه به زیر، دوباره این قسمت پیچ داده میشه و دونه به زیر، دوباره دونه به رو، دونه به زیر، دونه به رو، به زیر. زیرا حواسمون هست که باید پیچ بخوره. دوباره 16 تای بعدی به همین ترتیب زیر، رو. دوباره میرسم این قسمت، دونه دوم رو از پشت میگیرم، این هم دونه اول، و به جای اینکه اینطوری بذارم میام به این شکل پیچ بهش میدم، دونه به زیر رو میبافم، دوباره به این شکل دونه به زیر. میرسم به این قسمت، به این حالت میگیرم، دوتا دونه به زیر و به این شکل از روش رد میکنم. دوباره میرسم به این دوتا، دونه دوم رو از جلو، این رو از پشت، دوباره یه پیچ میدم، میبافم، دونه به رو، دوباره دونه به زیر، دونه به رو، دونه به زیر، دونه به رو، به زیر رو، دوباره به این شکل و به رو، به این حالت. رج 10 دونه حاشیه رو بر میدارم، این دونه به رو یه پیچ بهش میدم، مارکر رو بر میدارم، دوباره دونه به زیر، دونه به رو یه پیچ بهش میدم، دونه به زیر، دوباره دونه به رو یه پیچ بهش میدم، دونه به زیر. ببینید دوباره یه پیچ میدم، دونه به رو، دوباره این قسمت رو یه پیچ میدم، دونه به رو. میرسم به این دوتا. این بار دیگه ژوتم رو بسته یعنی باید بندازم، پس ساده میبافم، به این شکل لونه رو میگیرم و اضافه میکنم. دوباره یه دونه به صورت ساده دونه به رو، دوباره میام این دوتا دونه رو به این شکل پیچ میدم و میبافم، دوباره دونه به زیر، دوباره دونه به رو. میبینید این قسمت رو بگیرم دیگه پیچه، حالا اینجوری هم نکردم، به اون شکلم میشه. میبینید این قسمت رو دوباره با هم میبافیم چون یکم متفاوته. دوباره دونه به رو، دونه به زیر، پیچ دونه به رو، دونه به زیر، پیچ دونه به رو، پیچ دونه به رو. میرسم به این قسمت، دونه به رو، ژوتم رو به این شکل دونه اضافه میکنم که دیگه ژوته نیست، میخوام بسته بشه چون دیگه نمیخوام گل باز بشه برام. دوباره دونه به رو، دوباره دونه به رو،
دونه به زیر، دونه به رو، دونه به زیر، به رو، مارکر رو بر می دارم، دونه به زیر، به رو و دونه حاشیه. این هم از رجه 10. در رجه 11 میام دونه حاشیه رو بر می دارم، دونه به زیر رو یه پیچ بهش میدم و میبافم و این هم دونه به رو. مارکر رو بر می دارم، دوباره یه پیچ زیر، یه رو، دوباره یه پیچ زیر، یه رو، دوباره یه پیچ زیر و این بار این دوتا جا به جا میشه. میرم از پشت میگیرم به این شکل، این دونه ساده به رو و این دونه رو پیچ میدم و به زیر. یک دونه، الان این دونه اضافه هم هست، به رو میبافم. حالا این دوتا رو جا به جا میکنم، میام این دونه به زیر از جلو، این از پشت، دونه رو به زیر به این شکل به زیر میبافم، این دونه به رو. حالا دوباره جا به جایی دونه ها داریم، دونه به زیر، دونه به رو، دونه به زیر، دونه به رو، دونه به زیر و دونه به رو. مارکر رو بر می دارم، میرم روی 16 تای بعد. دونه به زیر، دونه به رو، به زیر، به رو، به زیر. حالا جا به جایی از پشت دونه دوم رو میگیرم، معمولی میذارم، دونه رو به رو میبافم، این دونه هم به زیر. حالا میرسم به این دونه‌ای که اضافه کردم، میام به این شکل دونه رو به رو میبافم. حالا میام این دوتا رو جا به جا میکنم، این دونه زیر به این شکل، میام به این حالت، دونه به زیر، دونه به رو معمولی، دوباره پیچ به زیر، به رو، به زیر، به رو، به زیر، به رو، زیرها همه پیچ، دوباره به زیر و این قسمت به رو، به این شکل. رجه 12 دونه ها رو به همون شکل میبینم، دونه رو میدم پیچ، مارکر رو برمیردم، دونه به زیر، دوباره دونه به رو پیچ، دونه به زیر، دونه به رو پیچ، به زیر، دونه به رو پیچ، به زیر، دونه به رو پیچ، به زیر، دونه به رو، به زیر، دونه به رو، به زیر، دونه به رو، به زیر، دونه به رو. دوباره مارکر رو برمیدارم، دونه به زیر، دونه به رو، به همین شکل ادامه میدم. رجه 13 و رجه 14 دونه ها رو به همون شکل که میبینم میبافم، فقط دونه های زیر در رجه 13 پیچ داده میشه و بافته میشه، یعنی جلوی کار. دونه به رو، دوباره مارکر رو برمیدارم، دونه به زیر، دونه به رو، دونه به زیر، دونه به رو، دونه به زیر، دونه به رو، به زیر، به رو. تماما در رجه 13 من هیچ کاری هم طبق نقشه انجام نمیدم، فقط پیچا رو رعایت میکنم و مثل مدل میبافم. پس به این شکل بافته میشه. رجه پشت کار دونه های رو پیچ میخوره، پس رجه پشت کار رجه 14 رو هم میبافم تا بیام رجه 15. در رجه 15 دونه ی حاشیه رو بر میدارم، یه پیچ به دونه میدم و میبافم، این هم که دونه ی رو. مارکر رو بر میدارم، میرسم به این 16 تا. ببینید این 16 تا رو میگه جا به جا بکن، دونه دوم از پشت به این شکل میارم سر میل،
پیچ نمیدم دونمو. ببینید خط به صورت عمودیه، یعنی دونه به زیرم رو ساده میبافم، نرمال میبافم. حالا این رو یه پیچ میدم. دوباره به این شکل دونه به زیر یه پیچ داده میشه. دونه به رو، دوباره دونه به زیر، پیچ، دونه به رو، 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 دونه به زیر، پیچ. حالا این دوتا که یه دونه مونده به دونه آخر رومون، میام از جلو دونه دوم رو میگیرم به این شکل. حالا میام این دونه رو پیچ میدم، این دونه رو میبافم پیچ و این دونه دوم رو نرمال میبافم و این دونه رو. دوباره مارکر رو بر میدارم، دونه از پشت رو میگیرم، این هم که دونه به زیر، این دونه رو نرمال میبافم به زیر و این دونه رو پیچ میدم. این دونه رو هم دوباره پیچ میدم. دونه به رو، دوباره دونه پیچ، دونه به رو، پیچ، دونه به رو، پیچ، دونه به رو، پیچ، دونه به رو، پیچ. میرسم به این دوتا، دونه زیر رو از جلو، این هم که دونه از پشت، این دونه اول رو پیچ میدم و میبافم. دونه دوم رو به زیر به این شکل ساده و نرمال. دونه به رو، مارکر رو بر میدارم، به این شکل دونه به زیر پیچ و این هم دونه به رو و کار به این شکل میشه. درجه 16 دونه حاشیه رو بر میدارم، این دونه به رو، دیگه پیچ نمیدم، نرمال میبافم، همین روی ساده. پس یه روی ساده میبافم، مارکر رو بر میدارم، این دونه به زیر رو هم به رو ساده میبافم، یک دونه روی دیگه هم ساده میبافم. پس در واقع بعد از حاشیه 3 تا دونه رو به صورت ساده شد که حالا این مارکر وسط این 3 تا قرار میگیره. حالا شروع میکنم به جابجایی، یعنی پیچ دونه های روم، دوباره زیر، دوباره پیچ دونه های روم، زیر، رو، زیر، رو، زیر. ببینید پیچ میدم، رو، زیر، دوباره پیچ میدم، رو، پیچ میدم، رو. آخری یه دونه نرمال بافته میشه. مارکر رو بر میدارم، این آخری هم نرمال بافته میشه به رو، پس زیر تبدیل به رو میشه. یک دونه دیگه دوباره به رو، نرمال، پس 2 تا به رو، نرمال، این زیر تبدیل به رو میشه. دوباره پیچم شروع میشه، پیچ رو میدم، دوباره به این شکل پیچ میدم، دوباره پیچ به زیر، پیچ به زیر، پیچ به زیر، پیچ، این هم پیچ، دوباره یه دونه به رو ساده نرمال، برمیدارم مارکر رو، این قسمت هم به رو بافته میشه نرمال، دوباره این رو نرمال و این هم که دونه حاشیه به این شکل. درجه 17 دونه حاشیه رو بر میدارم. ببینید این 3 تا نرمال بود، ما دوباره باید این مدل رو شروع بکنیم. پس میام دونه اول رو بر میدارم، دونه به زیر، مارکر رو بر میدارم، دونه به زیر و حالا دونه اول از روی 2 تا دونه رد میشه. حالا مارکر رو دوباره وسط این 2 تا میذارم،
جابجایی یه دونه دارم، دونه دوم رو از پشت میگیرم، این هم دونه اول، این رو به صورت نرمال دونه رو به رو میبافم و حالا این دونه به زیر. یک دونه به رو، پیچ دونه ها، دونه به زیر، دوباره پیچ به رو، پیچ به رو، پیچ به رو و حالا جابجایی دونه دوم به این شکل، این رو به زیر میبافم، این دونه به رو. حالا میرسم دوباره به این ستای نرمال، دونه اول رو نبافته، دونه دوم بافته به صورت نرمال، دونه سوم رو هم میبافم و این دونه رو به این شکل از روش عبور میدم. دوباره مارکر رو میذارم وسط. به این شکل. دوباره میام از پشت دونه دوم به این حالت، دونه به رو بافته میشه، دونه به زیر پیچ داده میشه، دوباره دونه به رو، دونه به زیر پیچ، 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 دونه به رو. دوباره میرسم به این قسمت، دونه دوم رو از جلو میگیرم، به این شکل بهش یه پیچ میدم، به زیر میبافم و این دونه به رو به صورت نرمال بافته میشه. دوباره میرسم به این ستا، به این شکل دونه اول رو میگیرم، دونه دوم رو بافتم، دونه سوم هم میبافم، به این شکل دونه اول از روی دونه دوتا دونه رد میشه، مارکر رو میذارم و به این شکل و دونه به رو بافته میشه. ببینید کار به این شکل شد. رجه 18 به این شکل، دونه حاشیه رو بر میدارم، دونه به رو نرمال میبافم، این قسمت گلم هست، پس مارکر رو بر میدارم، یک ژوته میندازم، دونه به رو میبافم، دونه به زیر، دوباره رو پیچ میخوره، دونه به زیر، رو پیچ، به زیر، رو پیچ، به زیر، رو پیچ، به زیر، پیچ رو، به زیر، پیچ، به زیر. میرسم این قسمت، دونه رو ساده، مارکر رو بر میدارم، گله یک ژوته. طبق نقشه میبینید روی دوتا و بعد دایره یعنی ژوته. رجه روی پشت کار رو نذاشتم. دوباره دونه به زیر، یه مقداری نقشهش در قسمت های زوج گیج کننده است، برای همین نذاشتم. دوباره پیچ زیر، پیچ زیر، در واقع این قسمت ها ببینید. الان من دوباره میام به این شکل، دونه به زیر، میرسم به اینجا نرمال، دونه به رو، مارکر رو بر میدارم، به این شکل، دونه به رو و دونه به زیر. این هم از رجه 18. در رجه 19 دونه حاشیه رو بر میدارم، این دوتا دونه رو به زیر به صورت نرمال، مارکر رو بر میدارم، این دونه به زیر هم به صورت نرمال، یه دونه به رو میبافم و دونه دوم رو دوباره از پشت به این شکل میگیرم، این دونه رو به رو میبافم، دونه به زیر رو
به پیچ میدم، این دونه به زیر رو هم پیچ، دونه به رو، دونه به زیر، دونه به رو، دونه به زیر، دونه به رو، به زیر، به رو، نه این رو نه. الان میرسم این قسمت، یه دونه مونده به رو، میام اینجا دونه به زیر رو از روی به این شکل جا به جا میکنم، دونه به زیر رو میبافم و این دونه به رو، یک دونه دیگه به رو میبافم. حالا میرسم این قسمت، به صورت ساده گلم هست، مارکر رو بر میدارم و این قسمت رو هم ببینید به این شکل میبافم. دوباره یه دونه به رو و دوباره جا به جایی، دونه به رو، دونه به زیر، جا به جا، دوباره دونه به زیر، جا به جا، دونه به رو، به زیر، به رو، به زیر، به رو، به زیر، میرسم به جا به جایی، یه دونه مونده به روی آخر، به این حالت زیر روی پیچ میدم، میبافم، دونه به رو و حالا باز دونه به رو، میام اینجا به صورت نرمال 3 تا دونه به زیر رو میبافم و این هم که دونه حاشیه. درجه 20 دونه حاشیه رو بر میدارم، این دونه به صورت نرمال بافته میشه، مارکر رو بر میدارم، این 2 تا دونه هم نرمال، بقیه دوباره دونه به زیر، دونه به رو، دونه به رو، دونه به زیر، تمام این دونه ها قسمت رو پیچ داده میشه، دونه به زیر، دوباره دونه به رو، دوباره رو پیچ، 2 تا دونه به زیر، دوباره رو به ساده، مارکر رو بر میدارم، 2 تا دونه رو ساده، دوباره 2 تا دونه به زیر، 2 تا دونه به رو، پیچ داده میشه، دونه به زیر، به رو پیچ، به زیر، دونه به رو پیچ، دونه به زیر، 2 تا دونه پیچ داده میشه، به رو، 2 تا دونه به زیر و میرسیم به این 3 تا رو که به صورت نرمال این مارکر و به این شکل درجه 20 هم بافته میشه. در درجه 21 دونه حاشیه رو بر میدارم و دوباره باید گل رو تکرار بکنم، دونه اول نبافته، دونه دوم و سوم به صورت ساده و دونه اول از روی 2 تا دونه رد میشه، دوباره میام به این شکل مارکر رو میذارم وسط این 2 تا دونه، حالا 2 تا دونه به رو میبافم، به این شکل میام دونه پشت رو میگیرم، این دونه رو به رو میبافم، دونه به زیر رو به این شکل بهش یه پیچ میدم، حالا دونه به رو، دونه به زیر، دونه به رو ساده، دونه به زیر، دونه به رو، دوباره میام به این شکل، دونه زیر رو یه پیچ بهش میدم، به زیر میبافم، این دونه به رو، دونه به رو، دونه به رو، دوباره میرسم به این 3 تا دونه اول نبافته، دونه دوم رو میبافم به صورت ساده به زیر، این هم دونه سوم و دونه اول رو عبورش میدم، مارکر رو میذارم، دوباره میرسم به 16 تا
2 تا دونه به رو، میام از پشت دونه زیر رو میگیرم، دونه به رو به این حالت ساده، دونه به زیر به این شکل پیچ میدم، به رو، دوباره به زیر، به رو، به زیر، به رو و حالا جابجایی دونه زیر رو به این شکل، دونه به رو، 1 2 3، دوباره گلمه، دونه نبافته، 2 تا دونه بعد رو میبافم و به این شکل عبورش میدم. دوباره به این حالت مارکر رو میذارم، این دونه و این هم که دونه حاشیه. ببینید گلا رو 3 تا گل الان شد. درجه 22 دونه حاشیه رو بر میدارم، این دونه رو به صورت ساده مارکر رو بر میدارم، 1 ژوته میندازم و دوباره دونه به رو، دونه به زیر، دونه به زیر، به زیر و حالا به رو پیچ میدم، به زیر، رو پیچ میدم، به زیر، رو پیچ داده میشه، به زیر، رو پیچ، به زیر، به زیر، به زیر. دوباره میرسم به این قسمت، دونه رو به این شکل مارکر رو بر میدارم، 1 ژوته و دونه به رو، حالا 1 2 3 تا دونه به زیر، دونه به رو به زیر، به رو به زیر، به رو به زیر، به رو، 1 2 3. دوباره میرسم به این قسمت، دونه به رو مارکر رو بر میدارم، ژوته به رو و دونه حاشیه به این حالت. درجه 23 بافت یه مقدار متفاوت میشه، دونه حاشیه رو بر میدارم، یه دونه به زیر میبافم، میام مارکر رو بر میدارم، ژوته و به زیر، 1 ژوته میندازم، 2 تا یکی میکنم دونم رو به رو، 1 رو میبافم، حالا جابجایی دارم، دونه رو از پشت میگیرم، به این شکل دونه به رو میبافم و دونه به زیر رو یه پیچ میدم، دوباره 1 دونه به زیر پیچ، 1 دونه به رو، 1 دونه به زیر پیچ. دوباره این قسمت رو باید جابجا بکنم، میام دونه زیر رو از جلو و دونه رو از پشت، به این شکل دونه زیر جابجا پیچ، به این شکل و این دونه به رو، دوباره یه دونه به رو میبافم و این 2 تا یکی رو جابجایی به این شکل، یعنی یکی کردنش به این حالته، جابجا میکنم، میارم رو و 2 تا یکی به رو انجام میدم. حالا 1 ژوته میندازم، 1 دونه به زیر به صورت ساده ژوته رو میبافم، دوباره 1 دونه به زیر به صورت ساده، 1 ژوته میندازم، 2 تا یکی معمولی، 1 دونه به رو، جابجایی دونه رو با زیر، میام اول دونه رو میبافم، دونه زیر رو پیچ میدم، دوباره یه دونه به زیر پیچ، یه دونه به رو، دوباره یه دونه به زیر پیچ و حالا جابجایی دونه زیر با دونه رو، دوباره دونه زیر به این شکل، دونه به رو، دوباره یه دونه به رو، حالا 2 تا دونه رو جابجا میکنم به این شکل و به رو یکی میکنم،
دوباره یک ژوته میندازم، 1 2 مارکر 3 و دونه حاشیه به این شکل. درجه 24 دونه حاشیه رو بر می دارم، 1 مارکر رو بر می دارم، 2 و 3 تا دونه به رو ساده می بافم. حالا میام این ژوته رو به زیر می بافم، 1 2 3 4 تا دونه به زیر به این شکل. حالا 2 تا رو پیچ میدم، می بافم، دوباره یه دونه به زیر، دوباره 2 تا به رو به این شکل پیچ، دوباره 1 2 3 و 4 ژوته به زیر. دوباره میام این قسمت، یک دونه به رو، مارکر رو بر میدارم میذارم، دوباره 1 2 میام 4 تا دونه به زیر رو میبافم، 2 3 و 4 میام اینجا، دونه به رو، دونه به رو پیچ، دونه به زیر، دوباره دونه به رو، دونه به رو پیچ، 1 2 3 4 تا دونه به این شکل با ژوته و حالا به این حالت 3 تا دونه آخر رو به صورت ساده و این هم که دونه حاشیه و کار به این شکل در میاد. درجه 25 دونه حاشیه رو بر می دارم، دوباره گلم رو باید بهش شکل بدم، دونه اول نبافته، مارکر رو بر می دارم، 2 تا دونه بعد رو می بافم و دونه اول از روی 2 تا دونه رد میشه. یه بار دیگه به این شکل ردش میکنم. حالا میام این دونه رو وسط مارکر رو میذارم، حالا یه دونه به رو میبافم، یک ژوته میندازم، دوباره 2 تا یکیم رو انجام میدم، دوباره یه دونه به رو میبافم، میام جا به جایی یه دونه دارم به این شکل، این دونه به رو بافته میشه، این دونه جا به زیر، حالا یه دونه به رو، دوباره جا به جایی دارم به این شکل، دونه به زیر، به رو بافته میشه، دوباره میام 2 تا یکی انجام میدم، به این حالت 2 تا یکی پیچ میخوره، جا به جایی و به این شکل 2 تا یکیم رو انجام میدم. دوباره میام یک ژوته میندازم، یک دونه به رو، میرسم به این گلم، دونه اول نبافته، دونه دوم رو میبافم، مارکر رو بر میدارم، دوباره دونه به زیر، میام دونه اول رو از روی 2 تا دونه دوم و سوم رد میکنم و میام مارکر رو میذارم، یه دونه به رو میبافم، ژوته، 2 تا یکی، دوباره یه دونه به رو، جا به جایی دارم به این شکل، میارم سر میل، دونه به رو میبافم، دونه به زیر رو یه پیچ بهش میدم، دونه به رو، دوباره میام به این دوتا، این دونه رو به این شکل میگیرم، دونه اول به زیر، حالا یه دونه به رو میبافم، دوباره یه دونه دیگه به رو میبافم، جا به جایی یه دونه دارم به این شکل، 2 تا دونه رو جا به جا میکنم و به رو 2 تا یکی میکنم، دوباره یک ژوته میندازم، یک دونه به رو، دونه اول نبافته، دونه دوم میبافم، دونه سوم هم میبافم و به این شکل دونه اول رو از روی 2 تا دونه عبورش میدم و بعد مارکر رو میذارم و به این شکل این رج هم تمام میشه. درجه 26 دونه حاشیه رو بر میدارم، دونه اول به رو، حالا مارکر رو
میذارم این قسمت یک ژوته و دونه به رو. حالا 1 ژوته به زیر، 2 3 4 5 تا دونه به زیر میبافم. 1 ساده به رو، این زیر هم به رو بافته میشه، ساده 2 ساده 3. دوباره 1 2 3 4 و 5 تا دونه به زیر. دوباره میام یک دونه به رو میبافم، مارکر رو بر میدارم، گلمه، یک ژوته میندازم و یه دونه به رو میبافم. دوباره 1 2 3 4 5 تا دونه به زیر، دوباره 3 تا دونه به رو، این به زیر هم به رو به صورت ساده. دوباره 1 2 3 4 5 تا دونه به زیر، دوباره گلم، یه دونه به رو، مارکر رو بر میدارم، یک ژوته، یه رو و این هم دونه حاشیه به این شکل. درجه 27 دونه حاشیه رو بر میدارم، 1 2 به صورت نرمال دونه به زیر رو میبافم و حالا 1 2 تا دونه به رو، یک ژوته، 2 تا یکی به رو به این شکل، یک دونه به رو. حالا میرسم به این 3 تا دونه به زیرم، دونه اول نبافته، گلم رو میخوام تشکیل بدم و به این شکل دونه اول رو روی 2 تا دونه میکشم. حالا میام یک دونه به رو میبافم، میام اینجا جا به جای یه دونه به این شکل یکی میکنم، یک ژوته میندازم، 2 تا دونه به رو میبافم، این گل دونه هاش به زیر به صورت ساده بافته میشه. دوباره میرم روی 16 تای بعد، 2 تا به رو میبافم، یک ژوته میندازم، 2 تا یکیم رو انجام میدم، یک دونه به رو میبافم، میرسم به این 3 تا، گل رو اجرا میکنم، نبافته، 2 تا دونه به زیر به این شکل رد میکنم و دوباره یه دونه به رو میبافم، 2 تا یکیم به صورت جا به جایی 2 تا دونه به روه، به این حالت یکی میکنم، یک ژوته میندازم، 2 تا دونه رو به رو میبافم. حالا 1 2 میام به این شکل، مارکر و 3 و دونه حاشیه. ببینید کار رو. درجه 28 دونه حاشیه رو بر میدارم، دونه به رو ساده، مارکر رو بر میدارم، دیگه کل دونه ها به صورت ساده بافته میشه. میام 1 2 3 4 5 تا دونه به زیر میبافم، میرسم به این قسمت گلم، میام یک دونه به رو میبافم، یک ژوته و یک دونه به رو. حالا دوباره 1 2 3 4 5 تا به زیر، ژوته هم به زیر بافته میشه. دوباره میرسم این قسمت، یه دونه به رو، مارکر رو بر میدارم، 2 تا دونه به رو، دوباره 1 2 3 4 5 تا دونه به زیر، دوباره یه دونه به رو، یک ژوته و یک دونه به رو میشه گلم. دوباره 1 2 3 4 5 تا دونه به زیر، یک دونه به رو، دوباره میام مارکر رو برمیدارم، 1 2 تا به رو و دونه حاشیه. درجه 29 دونه حاشیه رو بر میدارم، دونه اول نبافته، دونه بعد، 2 تا دونه بعد رو میام به زیر میبافم و به این شکل دونه رو ردش میکنم و بعد میام روی این قسمت به این حالت میگیرم و مارکر رو میذارم و این دونه رو برمیگردونم. حالا میام 1 2 طبق نقشه 3 تا دونه به رو میبافم، یک ژوته میندازم، 2 تا یکیم رو انجام میدم،
و حالا 3 تا دونه رو ببینید جلوترم به زیر میبافم. حالا دوباره باید 2 تا یکیم رو انجام بدم بلافاصله. میام به این شکل 2 تا یکیم رو انجام میدم، یک ژوته میندازم، 1 2 3 تا دونه به رو میبافم. دوباره میرسم به این قسمت، میام اینجا دونه اول نبافته، 2 تا دونه بعد رو میبافم، 2 تا و به این شکل از روش رد میکنم. دوباره میام به اینجا مارکر رو میذارم و به این شکل دوباره 3 تا دونه به رو، 1 2 و 3 تا دونه به رو میبافم، دوباره یک ژوته میندازم، 2 تا یکیم رو انجام میدم، دوباره میام 1 2 3 تا دونه به زیر میبافم، دوباره میام جابجاییم رو انجام میدم، 2 تا دونه رو با هم یکی میکنم، دوباره یک ژوته، 1 2 3 میام روی این قسمت دونه اول نبافته، 2 تا دونه بعد رو به این شکل میگیرم، مارکر رو برمیدارم، میبافم و به این حالت دونه اول رو از 2 تا دونه ردش میکنم و دوباره اینجا مارکر رو میذارم و بعد دونه به رو به این حالت. ببینید کار رو. رجسی دونه حاشیه رو برمیدارم، یک دونه به رو میبافم، مارکر رو برمیدارم. حالا دونه اضافه کردنم به صورت بسته است. این رج آخرمه. دوباره یه دونه به رو، 1 2 3 4 5 تا دونه به زیر، 1 2 3 تا دونه به رو، دوباره 1 2 3 4 5 تا دونه به زیر. دوباره میام اینجا یک دونه به رو، مارکر رو برمیدارم، اضافه کردنم به این شکل بسته است. دوباره میام دونه به رو، 1 2 3 4 5 تا دونه به زیر، 1 2 3 تا دونه به رو، 1 2 3 4 5 تا دونه به زیر. حالا میام یه دونه به رو میبافم، میام مارکر رو برمیدارم و اضافه میکنم. دوباره یک دونه به رو و این دونه حاشیه به این شکل. دوباره باید از رج 1 ما این پترنمون رو شروع بکنیم و کار به این زیبایی در میاد.